بسم الله الرحمن الرحیم. با عرض سلام، امیدوار هستم که جور و صحتمند باشین. با تقاضای بسیاری از دوستان که فرق بین فنکشن و فرموله چی است، در اکسل در این ویدیو رویش صحبت میکنیم. What is function and what is formula? What is different these both two kinds? خب اول روی از این صحبت میکنیم که خود فنکشن یعنی چی. فنکشن مجموعه از چندین حرف است، یعنی چند حرف با هم یک جمع میشه و یک وظیفه را انجام میده. اینو چی میگه؟ فنکشن میگه. The collection of specific characters which perform a specific task. مجموعه از چندین حرف که با هم یک جمع میشه و یک تاسک، یک وظیفه را انجام میده، چی میگه؟ فنکشن. مثلا ما فنکشن داریم به نام سم. سم یک فنکشن است که برای چی استفاده میشه؟ برای جمع کردن اعداد. مثلا من نوشته میکنم 90 80 70 60 مساوی اس یو ام سم. با استفاده از فنکشن سم ما در اکسل اعداد جمع کرده میتونیم. پس انتر میکنم، میگه 300. درست؟ سم خودش یک سه حرف است که یک جا شده با هم و یک وظیفه خاص. وظیفهش چی است؟ که اعداد با هم چی میکنه؟ جمع میکنه. یا یک قدر زیاد مشکل نوشته هم نکنید، در پایین اعداد کلیک کنی، Alt ایکوال پرس کنی، انتر، اعداد براتون یک به یک چی میکنه؟ جمع میکنه. یا مثلا یک دیگه فنکشن داریم به نام exact. exact یک فنکشن است که وقتی ما در اکسل روی یک شیت پاسورد اپلای میکنیم، پس ما از این فنکشن چی میکنیم؟ استفاده میکنیم. خب چه قسم؟ مثلا ما اینجا نوشته میکنم پاسورد و اینجا نوشته میکنم confirm، اینجا هم نوشته میکنم result. اوکی، اینجا نوشته میکنم علی و اینجا هم نوشته میکنم علی. بعدن پاسورد ببخشید فنکشن exact اپلای میکنیم، مساوی exact. تکس 1 شما کالم اول کلیک میکنی، تکس 2 کالم دوم، بعدن انتر میکنی، میگه true. وقتی هر دو با هم یکسان باشه نتیجه امرای ما چی میباشه؟ true. در تلفن، در کامپیوتر، در فیسبوک میبینید ایگانجه که ما پاسورد اپلای میکنیم باید پاسورد و کنفرم پاسورد هر دو با هم چی باشه؟ یکسان باشه. خب این را اگه ما چینج کنم عمر بگم، باز چی میگه؟ فالس. یک حرفش هم اشتباه ترو تایپ کنم، چی میگه؟ نتیجه را فالس میگه. خب این هم امرای ما چی میشه؟ فنکشن میشه. این حالی میم روی چی صحبت میکنیم؟ روی فرموله. Formula. What is formula? Formula is the collection of functions. مجموعه از فنکشن ها، یعنی دو فنکشن که با هم یک جا شوه، یک وظیفه جدید انجام بده یا کار جدید انجام بده، او را چی میگه؟ فرموله میگه. چه قسم؟ مثلا من میخوام که امیجا true false نده، یک ریزلت بده که بدل ما، که ما یک ریزلت میخوام، یک تکس، یک تکس که ما او را میخوام، او را باید برای ما چی کنه؟ شو کنه. چه قسم؟ خب اینجا ما کلیک میکنم، میرا پاک میکنم، نوشته میکنم مساوی f exact. کاما میگه value f true. اگر این قیمت چی باشه؟ درست باشه. پس بگو که پاسورد دتان درست است. خب میگه اگر ویلیو چی باشه؟ اشتباه باشه، پس بگوید که پاسوردتان اشتباه هست and then enter. پاسوردتان فعلا چی است؟ اشتباه است. و در اینجا اگر علی تایپ کنم اتومات چی میگه؟ پاسوردتان درست است. اینجا نوشته میکنم 90
و اینجا هم نوشته میکنم 90. پاسوردتان چی است؟ درسته.